سلام بچه‌ها، امیدوارم که حالتون عالی باشه. تو این ویدیو قراره این افکتی که اول ویدیو نگاه کردید رو با هم دیگه بسازیم. خب دوستان ببینید، من کلیپمو ایمپورت کردم که وقت ویدیو گرفته نشه و فقط بیام و اون افکت رو به شما نشون بدم که چجوری میسازم. خب شما میاد اول یه دونه ادجاستمنت لایر درست میکنید و میذارید روی این لایرتون که من با ایزی لایر این کارو انجام میدم. شما میتونید اگه ندارید ایزی لایر رو میتونید اینجا راست کلیک بزنید و یه دونه ادجاستمنت لایر درست کنید. خب بعد از این مرحله من میام افکت ها رو به ترتیب میندازم. افکت S underline motion detect رو سرچ میکنم و میندازم روی این لایه. خب موشن دتکت رو وقتی بندازید به این صورت در میاد کلیپتون که بعدش من میام افکت تینت رو بهش اضافه میکنم و میارمش بالا و رنگش رو عوض میکنم. مثلا میذارمش روی آبی به این صورت. خب بعد از این مرحله میام افکت دیپ گلو رو بهش اضافه میکنم و این مقدارش هم یکم باهاش بازی میکنم تا کارم هم بهتر بشه. خب دوستان ببینید تا الان 3 تا افکت من اینجا اضافه کردم و یکم هم حالا برایتنسش رو باهاش بازی میکنم تا یکم بهتر بشه، میارمش بالاتر. خب دوستان بعد از این مرحله شما باید بیایید اینجا و این مود لایه‌تون رو عوض کنید. اگه توگل سویچ رو ندارید باید اینجا کلیک کنید تا این قسمت بلندینگ مود براتون فعال بشه و شما بتونید اینو تغییرش بدید که من اینو میذارمش روی گزینه هارد لایت که به این صورت در میاد. نگاه کنید الان یه بار دیگه کارو با هم دیگه نگاه کنیم. خب دوستان ببینید قبل از این مرحله کار من به این صورت بود، به این شکل بود و الان به این صورت در اومد. آسمون رو اگه نگاه کنید یه گلویی گرفته پشت درخت‌ها و خیلی خوشگل شده. و اگه خواستید رنگم تغییرش بدید کافیه فقط بیاد اینجا تینت و رنگش رو عوض کنید و اون رنگ که دوست دارید و مورد علاقتون هست رو بذاریدش. ببینید دوستان من الان آبی گذاشتم مثلا و اینجا میتونم یکم با تغییر دیپ گلو این مقداراش رو یکم عوض کنم و اون شدت گلوش اینا رو تغییر بدم و خیلی کار من الان یه حالت CC خیلی قشنگی رو گرفت. خب رنگای دیگه هم تست میکنیم. ببینید این سبزم خیلی قشنگه و رنگای هر رنگی که دوست داشتید شما میتونید اینو بذاریدش. خب دوستان اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایکش کنید و اگه سوال یا مشکلی هم داشتید تو قسمت کامنت ها ازم بپرسید، بهتون پاسخ میدم. دوستان تو ویدیو بعدی میبینمتون. خدا نگهدار.